که ابها کنه تمامی ابها کنه یادم مردکه شما مگه توانی به زوریتی؟ ما پاکدن جمع بوده که بهای بکنه ما یا چرا غریبیان عاشقانه های شماست. از کوچه دود مقدس اسپند می‌گذرد، منقل چشم بد دور پر از آتش، آینه می‌آید، چراغ می‌آید، مردانی سینه هاشان گشاده و شاد، سینی گلاب و ترمه و تور. همسایه ها رفتند به تماشای سفید بی پایان عروس، اما زهرا به صحرا نشته. بیرون خشونت مهربان بیل بود و خاک، ماغ عزیز گاو، آواز روز بود. پشت با بوی کته می بردند، بیلداران به ناهار نشستند در بهار، اما زهرا به صحرا نشته. طوفان شن، میهمان هر ساله تابستان، شعله‌های شتابش بر شانه می گذرد. شن سرمه از چشم بلوچ می شوید، هزار بلوچ می رقصند با اسب‌هایشان در رقص شن. شن می گذرد، استواری اسب فرو ریخت از یال. باز گشود بلوچ در رویای کوچ خویش، اما زهرا به صحرا نشته. زننده داشت و بیمال شد، ماهی داشت و بیجان شد، لبهای خشکیده و داغ
ما ماندیم و نسیمی که التیام بخش روح بود و اکنون بلای جان. اکنون ما ماندیم و بی آبی، بی نانی، بی کسی، اما همچنان پا بر جای ایستاده ایم تا مقصد. فرمایش. خواستم بگم که اینجا فقط موقع زخمی داریم. ولی من نیومدم غذا بخورم. کارمانی منو بگیری؟ یه لحظه صبر کنید من حرف بزنم. ببینید من واقعا دنبال کار میگردم. کارمون کجا بود خانم؟ اوضاع مردم اینقدر به هم ریخته که دیگه پول ندارن بیان بسیار. واسه همین که شبیش که چی شما خدمت کنم؟ ببخشید خسته نباشی. خستی هم خوشی بکنی. من اومدم دنبال کار میگردم. از این دنبال شهر کار نیاد. برو همون شهر خودتو. ولی آخه به پولش نیاز دارم. تو فکر کرده من با پولش نیاز ندارم. تو فکر کرده من اون سر شهرام میام اینجا برای زن بچه‌م پول دارم ده. خدا زن بچه‌تون رو براتون حفظ کنه. خدا عزیز فلت آمده بود که 4 تا بچه قدر اینقدر اشتامون منو خوش با شیار جدیدش رد کنم. الان اون دارم اونجا زندگی بکنم با شیاره. من هم اینجا تایی بکرد. نمیخواستم ناراحتتون کنم. شرمنده. ما گذشته شما خیلی اطلاعی ندارید. خوبه که یه خورده لعنت بریم. خوبه که بیشتر در مورد شغل آقا سکو بابا خب من یه مجسمه ساختم که داری به این چه دست بکشتی خودت صحبت کن. لالو کن که